آقا یکی از اعضای شورای شهر تهران گفته که جنگ 12 روزه و مکانیسم ماشه باید به عنوان نماد اقتدار ما در دانشگاه ها تدریس بشه. عالی شد. بالاخره شما این همه درس مزخرف بیفایده من در آورده چرتان پرتان دارین توی دانشگاه ها به این دانشجوهای بدبخت فرو میکنه. خب اینم روش اسمش هم بذارین اقتدار شناسی، قشنگ واحد پاس کنن. فقط من یه سوالی دارم، تو این درس شما چی میخواین دقیقا بگین؟ مثلا میخواین بگین که توی 5 دقیقه اول جنگ کل فرماندهان ما رو زدن رفت، یا میخواین بگین حتی یه دونه هواپیمای جنگنده ما نتونست حتی بلند از زمین؟ نه، میخوای بگو که جاسوس های اسماعیل جنایتکار تا توی تنبون جناب مسئولامون نفوذ کرده بودن، جوری که این بدبختا یکی از در میخوردن، 2 تا از دیوار، 3 دور خودشون میچرخیدن، باز نمیفهمیدن چی شده دقیقا، از کجا خوردن. راجب مکانیسم ماشه ها اونجا حرف زیاده. به نظر من اونو شما کتاب بنویس، توشم حتما بگو که اینقدر به مردم کشور خودمون فکر نکردیم و به خاطر مردم کشورهای دیگه گندگوزی کردیم که آخرش کل کشورهای دنیا علیه ما شدن. پاورقی هم بزن، حتما بگو که اینقدر مکانیسم ماشه بی اثر بود که فقط در یک هفته اول دلارمون 25,000 تومان رفت بالا. بانک ها تحریم شدن، نفرش ها تحریم شدن، نفس نمیتونیم بکشیم. ببین به نظر من همه اینا رو شما کتاب بکن، منتها تو دانشگاه های ایران تدریس نکن. اینجا بابا دانشجو ایران اینا رو زندگی کرده، همه رو بلده، همه 20 میشن. اینو شما اینو نوشتی بده دانشگاه های خارجی تدریسش کنن با عنوان واحد عبرت. اینجا همون وصیت‌نامه امامو بده ما بخونیم بره پی کارش بابا. بده